أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهید. علم به وقوع قیامت تنها به سوی او بازگردانده می شود و هیچ میوه‌ای از غلافش بیرون نمی شود و هیچ ماده‌ای باردار نمی شود و نمی زاید مگر به علم او. و روزی که آنها را ندا می دهد و می فرماید کجایند شریکانی که برای من می پنداشتید؟ گویند پروردگارا، ما در درگاه تو عرضه داشتیم که هیچ کس از ما بر شرک گواهی نمی دهد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محیص. و آنچه را پیش از این می‌خواندند از نظرشان ناپدید و نابود شد و دریافتند که در آن روز هیچ راه گریزی ندارند. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. انسان هرگز از طلب خیر و نیکی خسته نمی شود و اگر شر و بدی به او برسد مأیوس و ناامید می شود. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غلیظ. و اگر پس از رنجی که به او رسیده است رحمتی از سوی خود به او بچشانیم مسلما میگوید این حق من است و گمان نمی کنم قیامت برپا شود. و به فرض اگر به سوی پروردگارم بازگردانده شوم بیگمان برای من نزد او پاداش های نیکو و خوش است. پس بیگمان کسانی که کافر شدند به آنچه کرده اند آگاه خواهیم کرد و از عذاب سخت به آنها میچشانیم. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. و هرگاه بر انسان خیر و نعمتی عطا نماییم روی میگرداند و متکبرانه از حق دور می شود. و هرگاه شر و بدی به او برسد پس دعا و تقاضایش برای دفع آن افزون می شود. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعید. ای پیامبر بگو به من خبر دهید اگر این قرآن از سوی خدا باشد سپس شما به آن کافر شوید
چه کسی گمراه تر خواهد بود از کسی که با آن در مخالفت شدید و دور است. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. به زودی نشانهای خود را در آفاق و در نفس خودشان به آنها نشان خواهیم داد تا برای آنها روشن گردد که او حق است. آیا کافی نیست که پروردگارت بر همه چیز گواه است؟ الا انهم في مرية من لقاء ربهم الا انه بكل شيء محيط. آگاه باش که آنها از لقای پروردگارشان در شکند و آگاه باش که او به همه چیز احاطه دارد. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم. ها میم. عین سین قاف. عین سین قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. این گونه خداوند پیروزمند و حکیم به سوی تو و پیامبرانی که پیش از تو بودند وحی می کند. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و او بلند مرتبه بزرگ است. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. نزدیک است که آسمان ها به خاطر عظمت الهی بر فراز یکدیگر شکافته و متلاشی شوند و فرشتگان به ستایش پروردگارشان تسبیح میگویند و برای کسانی که در زمین هستند آمرزش میطلبند. آگاه باش همانا خداوند آمرزنده مهربان است. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. و کسانی که جز او دوستان و سرپرستانی گرفته اند خداوند بر آنها نگهبان و مراقب است و تو ای پیامبر متعهد و مسئول بر آنها نیستی. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. و این چنین قرآنی عربی به تو وحی کردیم تا ام القری و کسانی را که پیرامون آن هستند هشدار دهی و از روز جمع شدن که در آن شک و تردیدی نیست بترسانی که در آن روز گروهی در بهشت
و گروهی در آتش سوزانند. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. و اگر خدا می‌خواست یقیناً همه آنها را یک امت قرار می‌داد، ولیکن هر کس را که بخواهد در رحمتش داخل می‌کند و برای ستمکاران هیچ یار و یاوری نیست. ام اتخذوا من دونه اولیاء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. آیا آنها جز او دوستانی برای خود برگزیده اند؟ در حالی که الله فقط کارساز و دوست حقیقی است و اوست که مردگان را زنده می کند و اوست که بر هر چیزی تواناست. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. و در هر چیزی که در آن اختلاف کنید پس حکم و داوری آن با الله است. این الله پروردگار من است، بر او توکل کردم و به سوی او باز می گردم. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. او آفریننده آسمان ها و زمین است و از خودتان برای شما همسرانی قرار داد و نیز جفتهایی از 4 پایان آفرید. شما را بدین وسیله افزون می کند. هیچ چیز همانند او نیست و او شنوای بیناست. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. کلیدهای آسمان ها و زمین از آن اوست. روزی هر که را بخواهد گسترش می دهد و برای هر کس که بخواهد تنگ می گیرد. به درستی که او به همه چیز داناست. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. دینی را برای شما تشریع کرد از همان گونی که به نوح توصیه کرده بود و از آنچه بر تو وحی کرده ایم و به ابراهیم و موسی و عیسی سفارش کرده ایم که دین را برپا دارید و در آن فرقه فرقه نشوید. بر مشرکان گران است آنچه شما آنها را بدان دعوت می کنید. خداوند هر که را بخواهد برمیگزیند و هر که به سوی او باز گردد هدایت می کند. ما تفرقوا إلا من
بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. آنها پراکنده نشدند مگر بعد از آنکه علم و دانش به سراغشان آمد و کاملا آگاهی یافتند. آن هم از روی حسادت در میان خود بود و اگر فرمانی پیش از این از جانب پروردگارت صادر نشده بود که آنها را تا زمانی معین مهلت داده است، یقینا در میان آنها داوری میشد و بیگمان کسانی که بعد از آنها وارث کتاب شده اند درباره آن سخت در شک و تردیدند. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. پس به این دین دعوت کن و همانگونه که مأمور شده ای پایداری به استقامت ورز و از هوا و هوسهای آنان پیروی مکن و بگو به هر کتابی که خداوند نازل کرده است ایمان آورده ام و مأمورم در میان شما به عدالت رفتار کنم. خداوند پروردگار ما و پروردگار شماست. نتیجه اعمال ما از آن ما و نتیجه اعمال شما از آن شماست. بین ما و شما هیچ جدال و خصومتی نیست. خداوند ما و شما را در یک جا گرد می آورد و بازگشت همه به سوی اوست. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شدید. و کسانی که درباره خداوند محاجه می کنند پس از آنکه فرمان او پذیرفته شد، دلیلشان نزد پروردگارشان باطل و بی اساس است و خشم خداوند بر آنهاست و عذاب شدیدی برای آنهاست. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. خداوند کسی است که کتاب و میزان را به حق نازل کرد و تو چه میدانی شاید قیامت نزدیک باشد. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. کسانی که به آن ایمان ندارند در رسیدن آن شتاب می کنند و کسانی که ایمان آورده اند پیوسته از آن بیمناکند و میدانند که آن حق است. آگاه باشید بیگمان کسانی که درباره قیامت جدال می کنند در گمراهی دور و دراز هستند.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزیز. خداوند نسبت به بندگانش لطیف و مهربان است. هر کس را بخواهد روزی می دهد و او توانای پیروزمند است. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. کسی که کشت آخرت را بخواهد در کشت او برکت می دهیم و می افزاییم و کسی که کشت دنیا را بخواهد از آن به او می دهیم و او در آخرت هیچ نصیب و بهره ای ندارد. ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. آیا مشرکان معبودانی دارند که بدون اجازه خداوند آیینی برای آنها مقرر داشته‌اند؟ و اگر وعده فیصله بخش نبود یقینا در میان آنها داوری میشد و بیگمان برای ستمکاران عذابی دردناک است. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبیر. در روز قیامت ستمکاران را میبینی که از آنچه به دست آورده اند بیمناکند و کیفر آن به آنها خواهد رسید و کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند در باغهای بهشتند و هرچه بخواهند نزد پروردگارشان برای آنها مهیاست. این همان فضل و بخشش بزرگ است. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. این همان چیزی است که خداوند بندگانش را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند به آن مژده می دهد. بگو من بر رساندن آن هیچ پاداشی از شما درخواست نمی کنم جز محبت خویشاوندی که به جای آورید و هر کس که نیکی کند بر نیکیش می افزاییم. بیگمان خداوند آمرزنده قدر شناس است. ام یقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. آیا میگویند پیامبر بر خدا دروغ بسته است؟ پس اگر خدا بخواهد بر قلب تو مهر میزند و خداوند باطل را محو میکند و حق را با سخنان خیش محقق و پابرجا می سازد. بیگمان او به راز سینه ها آگاه است. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
و او کسی است که از بندگانش توبه میپذیرد و از بدیها در میگذرد و آنچه را انجام میدهید میداند. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شدید. دعای کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند اجابت می کند و از فضل و کرم خیش آنان را افزون می دهد و برای کافران عذاب شدیدی است. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. و اگر خداوند روزی را برای بندگانش فراخ و گشاده می گرداند یقینا در زمین فساد می کردند ولکن به اندازه‌ای که بخواهد نازل می کند. بیگمان او به بندگانش دانای بیناست. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحمید. و او کسی است که باران سودمند را پس از آنکه ناامید شدند نازل می کند و رحمت خود را می گستراند و او کارساز ستوده است. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. و از نشانه های او آفرینش آسمان ها و زمین است و آنچه از جنبندگان که در آن دو پراکنده است و او هرگاه بخواهد بر گرد آوری آنها تواناست. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. و هر مصیبتی که به شما رسد به خاطر کارهایی است که انجام داده اید و خداوند از بسیاری گناهان در می‌گذرد. ما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. و شما هرگز در زمین عاجز کننده نیستید و نمی توانید از او بگریزید و شما را غیر از خدا هیچ یار و یاوری نیست. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. نشانه های او کشتی هایی است که همچون کوه در دریا روانند. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. اگر بخواهد باد را از حرکت باز می دارد پس کشتی ها بر پشت آن دریا بی حرکت بمانند. بیگمان در این نشانه هایی برای هر صبر کننده شکر گزاری است. او یوبقهن بما کسبوا و یعفو عن کثیر. یا اگر بخواهد آنها را به خاطر اعمالشان نابود و غرق می سازد و از بسیاری گناهان در می گذرد. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. و کسانی که در آیات ما مجادله می کنند بدانند که هیچ گریزگاهی ندارند.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. پس آنچه به شما داده است متاع زود گذر زندگی دنیاست و آنچه نزد خداست برای کسانی که ایمان آورده اند و بر پروردگارشان توکل می کنند بهتر و پایدارتر است. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. و همان کسانی که از گناهان بزرگ و زشتیها اجتناب می کنند و هنگامی که خشمگین شوند گذشت می کنند. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. و کسانی که دعوت پروردگارشان را اجابت کردند و نماز را برپا می دارند و کارهایشان بین آنان به صورت مشورت است و از آنچه به آنها روزی داده ایم در راه خدا انفاق می کنند. والذین اذا اصابهم البغی هم ینتصرون. و کسانی که چون ستمی به آنها برسد انتقام می گیرند. وجزاء سیئة سیئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. و جزای بدی است همانند آن. پس هر کس که درگذرد و اصلاح و آشتی کند پاداشش بر خداوند است، بیگمان او ستمکاران را دوست ندارد. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبیل. و کسی که پس از ستمی که بر او رفته است انتقام بگیرد پس اینانند که هیچ راه ملامتی بر آنان نیست. انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. تنها راه ملامت بر کسانی است که به مردم ستم می کنند و در زمین به ناحق سرکشی و ستم می کنند، اینانند که برایشان عذابی دردناک است. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. و کسی که شکیبایی کند و درگذرد بیگمان این از کارهای سترگ است. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. و کسی را که خدا گمراه کند پس بعد از او برایش هیچ ولی و کارسازی نیست و ستمکاران را روز قیامت میبینی که چون عذاب الهی را مشاهده کنند میگویند آیا هیچ راهی به سوی بازگشت وجود دارد؟ وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا
أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقیم. و آنها را می‌بینی که بر آن عرضه می‌شوند که از شدت خواری خاشعند، از گوشه چشم نیم گشوده نگاه می‌کنند و کسانی که ایمان آورده اند می‌گویند بیگمان زیانکاران کسانی هستند که در روز قیامت خود و خانواده خیش را به زیان افکندند. آگاه باشید که ستمکاران در عذابی دائم خواهند بود. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. و آنها جز خدا یاورانی ندارند که یاریشان کنند و کسی را که خدا گمراه سازد پس برایش هیچ راه نجاتی نیست. استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ یومئذ وما لكم من نکیر. دعوت پروردگارتان را اجابت کنید پیش از آن که روزی فرا رسد که از جانب خدا راه بازگشتی در آن نیست. در آن روز پناهی نخواهید داشت و هیچ مدافعی ندارید. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ. پس ای پیامبر اگر مشرکان اعراض کنند نگران نباش، ما تو را نگهبان بر آنها نفرستاده ایم. بر عهده تو جز تبلیغ رسالت نیست و ما چون رحمتی از سوی خود به انسان بچشانیم به آن شاد می شود و اگر به خاطر کارهایی که انجام داده اند بلایی به آنها برسد پس به ناسپاسی می پردازند. بیگمان انسان بسیار ناسپاس است. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست. هرچه را بخواهد می آفریند. به هر کس بخواهد دختر می بخشد و به هر کس بخواهد پسر می بخشد. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. یا پسر و دختر هر دو با هم می دهد و هر کس را که بخواهد عقیم می گرداند. بیگمان او دانای قادر است. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. و برای هیچ بشری ممکن نیست که خدا با او سخن بگوید
مگر با وحی یا از پس پرده یا رسولی بفرستد که به فرمان او آنچه را بخواهد به او وحی کند. بیگمان او بلند مرتبه حکیم است. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقیم. و این گونه بر تو ای پیامبر روحی را به فرمان خود وحی کردیم. تو پیش از این نمیدانستی کتاب و ایمان چیست، ولی ما آن را نوری قرار دادیم. با آن هر کس از بندگانمان را که بخواهیم هدایت می کنیم و مسلماً تو ای پیامبر به راه راست هدایت می کنی. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. راه خدایی که آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست. آگاه باشید که همه کارها به سوی خدا باز می گردد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. والکتاب المبین. سوگند به کتاب روشنگر. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بیگمان ما این کتاب را قرآنی عربی قرار دادیم شاید که شما آن را دریابید. وإنه في الكتاب لدينا لعلي حكيم. و به راستی که آن در الکتاب نزد ما بلند مرتبه و حکمت آمیز است. افنضرب عنكم الذكر صفحا ان كنتم قوما مسرفين. آیا بدان سبب که شما مشرکان گروهی اسراف کارید اعراض کنان این پند را از شما بگیریم؟ ام ارسلنا من نبی فی الاولین. و چه بسیار پیامبرانی که برای هدایت به میان پیشینیان فرستادیم. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. و هیچ پیامبری به سوی آنان نیامد مگر اینکه او را مسخره و استهزا می کردند. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ما کافرانی نیرومندتر از اینها را هلاک کردیم و داستان پیشینیان گذشت. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. ای پیامبر اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفریده است یقینا میگویند خداوند پیروزمند دانا آنها را آفریده است. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. همان کسی که زمین را برای شما بستر قرار داد
و برای شما در آن راه‌هایی قرار داد باشد که هدایت شوید. والذی نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة میتا كذلك تخرجون. و آن کسی که از آسمان آبی به اندازه معین فرو فرستاد، پس با آن آب سرزمین مرده را زنده کردیم، شما نیز این گونه پس از مرگ از گورها بیرون آورده می شوید. والذی خلق الازواج كلها وجعل لكم من الفلك والانعام ما تركبون. و آن کسی که همه اصناف را جفت آفرید و برای شما از کشتی و 4 پایان مرکب‌هایی قرار داد که بر آنها سوار شوید، لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. بر پشتشان قرار گیرید، آنگاه چون بر آنها قرار گرفتید و سوار شدید نعمت پروردگارتان را یاد کنید و بگویید پاک و منزه است کسی که این را برایمان مسخر گرداند، وگرنه ما توانایی آن را نداشتیم. و اینا الی ربنا لمنقلبون. و ما به سوی پروردگارمان باز می گردیم. و جعلوا له من عباده جزءا ان الانسان لکفور مبین. و آنها برای او از میان بندگانش جزئی قرار دادند، بیگمان انسان ناسپاس آشکاری است. اتخذ مما يخلق بنات واصفاكم بالبنین. آیا از میان آنچه می آفریند دختران را برای خود انتخاب کرده است و پسران را برای شما برگزیده است؟ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. و چون یکی از آنها را به تولد همان چیزی که برای خدای رحمان نسبت داده مژده دهند، از شدت ناراحتی چهرهش سیاه گردد و او خشمگین شود. أَوَ مَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. آیا کسی را که در زیور و زینت پرورده می شود و او در هنگام جدال قادر به آشکار و تبیین مقصودش نیست به خدا نسبت می دهید؟ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ. و آنها فرشتگان را که بندگان خدای رحمان هستند مؤنث پنداشتند. آیا به هنگام آفرینش آنها حاضر بوده اند؟ به زودی گواهی آنان نوشته خواهد شد و از آن بازخواست می شوند. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. و گفتند اگر خدای رحمان می‌خواست ما آنها را پرستش نمی کردیم. آنان به این امر هیچ گونه علمی ندارند، آنان جز دروغ چیزی نمیگویند. ام آتیناهم کتابا من قبله فهم به مستمسکون.
آیا پیش از این قرآن کتابی به آنان داده ایم پس آنان به آن تمسک می جویند؟ بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. بلکه میگویند بیگمان ما نیاکان خود را بر آیینی یافتیم و ما نیز از پی آنها می رویم و هدایت یافته ایم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. و این گونه در هیچ شهر و قریه ای پیش از تو هشدار دهنده ای نفرستادیم مگر اینکه متنعمانش گفتند ما نیاکان خود را بر آیینی یافتیم و بیگمان ما به اعمال و آثار آنها اقتدا می کنیم. قال اولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. پیامبرشان گفت آیا اگر برای شما چیزی هدایت کننده تر از آنچه که نیاکانتان را بر آن یافتید آورده باشم؟ گفتند آری، ما به آنچه که شما به آن فرستاده شده اید کافریم. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. بنابراین از آنها انتقام گرفتیم، پس بنگر سرانجام تکذیب کنندگان چگونه بود. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. و به یاد آور هنگامی که ابراهیم به پدرش و قومش گفت بیگمان من از آنچه می پرستید بیزارم. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. مگر آن کسی که مرا آفریده و او به زودی هدایتم خواهد کرد. جعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. و ابراهیم این کلمه توحید را کلمه پاینده در نسل‌های بعد از خود قرار داد باشد که به سوی خدا بازگردند. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبین. بلکه آنان و پدرانشان را از زندگی بهره‌مند ساختیم تا حق و فرستادی آشکار برایشان آمد. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. و هنگامی که حق برایشان آمد گفتند این سحر است و ما نسبت به آن کافریم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. و گفتند چرا این قرآن بر مرد بزرگ
از مردم این دو شهر نازل نشده است. اهم یقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیاة الدنیا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. آیا آنها رحمت پروردگارت را تقسیم می کنند؟ ما روزی و معیشت آنها را در زندگی دنیا میانشان تقسیم کردیم و بعضی را بر بعضی برتری دادیم تا بعضی از آنان بعضی دیگر را به خدمت گیرند و رحمت پروردگارت از تمام آنچه گرد می آورند بهتر است. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. اگر چنین نبود که همه مردم یک امت می شدند، یقینا ما برای خانه های کسانی که به خدای رحمان کافر می شدند سقف های از نقره قرار می دادیم و نیز نردبان هایی که از آن بالا روند. ولبیوتهم ابوابا وسررا علیها یتکئون. برای خانه هایشان درها و تخت های نقره‌ای قرار می دادیم که بر آن تکیه زنند. و زخرفا و این کل ذلك لما متاع الحیاة الدنیا والآخرة عند ربك للمتقین. و تجمل و زینت های فراوان برایشان قرار می دادیم و تمام اینها بهره ناچیز زندگی دنیاست و آخرت نزد پروردگارت برای پرهیزگاران است. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. هر کس از یاد خدای رحمان غافل و روی گردان شود برای او شیطانی برمی گماریم، پس هموار آن شیطان قرین و همنشین او باشد. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. و آنها اینها را از راه خدا باز می دارند و گمان می کنند که آنان هدایت یافته اند. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. تا زمانی که در روز قیامت نزد ما آید به همنشین خود می گوید ای کاش میان من و تو مسافت شرق و غرب فاصله بود، پس تو چه بد همنشینی بودی. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. خداوند می‌فرماید چون ستم کردید امروز این گفته ها هرگز سودتان ندهد، چرا که همه شما در عذاب شریک هستید. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. ای پیامبر، آیا تو می توانی به کران سخنی بشنوانی یا کوران و آنهایی را که در گمراهی آشکار هستند هدایت کنی؟ فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
اگر تو را از این دنیا ببریم بیگمان ما از آنها انتقام خواهیم گرفت. او نرینک الذی وعدناهم فإنا علیهم مقتدرون. آنچه را که به آنها وعده داده ایم به تو نشان می دهیم، پس یقینا ما بر آنها توانا هستیم. استمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم. به چیزی که به تو وحی شده است تمسک بجوی که بیشک تو بر راه راست هستی. و انه لذکر لک ولقومک وسوف تسألون. بیگمان این قرآن برای تو و قومت پند و سربلندی است و به زودی باز خواست خواهید شد. واسأل من ارسلنا من قبلك من رسلنا اجعلنا من دون الرحمن آلهة یعبدون. و از پیامبرانی که پیش از تو فرستادیم بپرس آیا غیر از خدای رحمان معبودانی برای پرستش قرار دادیم؟ ولقد ارسلنا موسى بآياتنا الى فرعون وملئه فقال اني رسول رب العالمین. و به راستی ما موسی را با نشانه های خود به سوی فرعون و درباریان او فرستادیم. پس گفت بیگمان من فرستادی پروردگار جهانیان هستم. فلما جاءهم بآياتنا اذا هم منها يضحكون. پس چون با نشانه های ما به سوی آنها آمد ناگاه همه از آن خندیدند. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. ما هیچ نشانه و معجزه‌ای به آنها نشان نمی دادیم مگر اینکه از دیگری بزرگتر و مهمتر بود و آنها را به عذاب گرفتار کردیم باشد که توبه کنند و بازگردند. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. و به موسی گفتند ای جادوگر پروردگارت را با عهدی که با تو کرده برای ما بخوان بیگمان ما هدایت خواهیم یافت. فلما كشفنا عنهم العذاب اذا هم ينكثون. پس چون عذاب را از آنها برطرف ساختیم آنگاه آنها عهد شکنی کردند. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. و فرعون در میان قوم خود ندا داد گفت ای قوم من آیا فرمان روایی مصر و این نهرها که زیر کاخ من روان است از آن من نیست؟ آیا نمی بینید؟ ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا يكاد یبین. بلکه من بهترم از این مردی که خار است و نمی تواند درست سخن بگوید. فلولا القی علیه اسورة من ذهب او جاء معه الملائکة مقترنین. پس چرا بر او دستبندهای طلا فرو فرستاده نشده
یا چرا فرشتگان صف کشیده همراه او نیامده اند تا او را یاری کنند؟ فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقین. پس فرعون قوم خود را بی خرد و سبک شمرد. پس آنها از او اطاعت کردند، بیگمان آنها گروهی فاسق بودند. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم اجمعین. پس چون ما را به خشم آوردند از آنها انتقام گرفتیم و همگیشان را در دریا غرق کردیم. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرین. آنگاه آنها را در شمار گذشتگان و عبرتی برای آیندگان قرار دادیم. ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومك منه یصدون. و چون درباره آفرینش فرزند مریم مثلی زده شد، ناگهان قوم تو از آن شادی کنان داد و فریاد زدند. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. و گفتند آیا معبودان ما بهترند یا او؟ آنها آن مثل را جز برای جدال و لجاجت با تو نزدند، بلکه آنها گروهی ستیزه جویند. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. او جز بنده ای نبود که ما بر او نعمت بخشیدیم و او را مایه عبرت برای بنی اسرائیل گرداندیم. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. و اگر می‌خواستیم به جای شما فرشتگانی قرار می‌دادیم که در روی زمین جانشین شما باشند. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. و بیگمان او نشانه ای برای قیامت است، پس هرگز در آن شک نکنید و از من پیروی کنید که این راه راست است. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. و شیطان شما را از راه حق باز ندارد، بیگمان او برای شما دشمنی آشکار است. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. و چون عیسی با دلایل و معجزات روشن آمد گفت من برای شما حکمت آورده ام و آمده ام تا چیزهایی را که در آن اختلاف دارید برایتان روشن کنم. پس از الله بترسید و از من اطاعت کنید. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. بیگمان الله پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را بپرستید که این راه راست است. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
آنگاه گروه های مختلف بنی اسرائیل میان خود درباره عیسی اختلاف کردند. پس وای بر کسانی که ستم کردند از عذاب روز دردناک. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون؟ یا چیزی جز قیامت را انتظار میکشند که ناگهان و در حالی که بیخبرند به سراغشان بیاید. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. دوستان در آن روز قیامت دشمن یکدیگرند جز پرهیزگاران. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. ای بندگان من، امروز نه ترسی بر شماست و نه شما اندوهگین میشوید. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. همان کسانی که به آیات ما ایمان آوردند و مسلمان بودند. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. شما و همسرانتان با شادمانی و اکرام به بهشت وارد شوید. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. بر گرداگرد آنها سینی هایی زرین و نیز جام هایی می گردانند و در آن بهشت آنچه دلها تمنا می کند و چشمها از آن لذت می برد وجود دارد و شما در آن همیشه خواهید بود. و تلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون. و این همان بهشتی است که به پاداش آنچه که انجام میدادید آن را به ارث برده اید. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. در آن بهشت برای شما میوه فراوانی است که از آن میخورید. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. بیگمان مجرمان در عذاب جهنم جاودانند. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. عذاب از آنها کاهش نمی‌یابد و آنها در آن از همه چیز ناامید هستند. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. و ما به آنها ستم نکردیم لیکن آنان خود ستمکار بودند. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. و آنها فریاد میزنند ای مالک، بخواه که پروردگارت کار ما را یکسره کند و بمیراند. او گوید بیگمان شما در اینجا ماندنی هستید. قد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. به راستی ما حق را برای شما آوردیم ولیکن بیشترتان از حق کراهت داشتید. ام ابرموا امرا فإنا مبرمون. آیا آنها تصمیم قاطع بر کاری گرفتند؟ پس ما نیز تصمیم و اراده قاطع درباره آنها داریم. يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم
بلى ورسلنا لديهم يكتبون. یا آنها میپندارند که ما رازگویی و سخنان در گوشی آنان را نمیشنویم؟ آری میشنویم و فرستادگان ما از فرشتگان نزد آنها هستند و مینویسند. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. ای پیامبر، به مشرکان بگو اگر به فرض محال برای خدای رحمان فرزندی بود، پس من نخستین پرستندگانش بودم. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. پاک و منزه است پروردگار آسمان ها و زمین، پروردگار عرش از آنچه آنها توصیف می کنند. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. پس ای پیامبر، آنها را به حال خود رها کن تا در باطل غوطه بخورند و به بازی سرگرم باشند تا روزی را که به آنها وعده شده است ملاقات کنند و سزای اعمال خود را ببینند. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. و او کسی است که در آسمان معبود است و در زمین نیز معبود است و او حکیم داناست. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. و پربرکت و بزرگوار است کسی که فرمان روایی آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دو است از آن اوست و علم برپا شدن قیامت نزد اوست و همه به سوی او بازگردانده میشوید. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. و کسانی را که به جای او میخوانند اختیار شفاعت ندارند مگر کسانی که به حق گواهی دادند و آنان به خوبی میدانند. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آنها را آفریده است قطعا میگویند خدا، پس چگونه از حق منحرف میشوند. وقیله یا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. و شکایت و گفتار او این بود: پروردگارا، بیگمان اینها قومی هستند که ایمان نمی آورند. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. پس ای پیامبر از آنها درگذر و بگو سلام بر شما، پس به زودی خواهند دانست. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم. ها میم. الكتاب المبین. سوگند به کتاب روشنگر. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
بیگمان ما آن را در شب مبارک و فرخنده قدر نازل کردیم. بیشک ما همواره هشدار دهنده بوده ایم. فیها یفرق كل امر حکیم. در آن شب هر امر با حکمت و استواری فیصله و تدبیر می شود. امرا من عندنا انا كنا مرسلین. فرمانی از جانب ما بود، بیگمان ما فرستنده آن بوده ایم. رحمة من ربك انه هو السمیع العلیم. رحمتی است از سوی پروردگارت، بیگمان اوست که شنوای داناست. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دوست، اگر شما یقین دارید. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. هیچ معبودی به حق جز او نیست، زنده می کند و می میراند. پروردگار شما و پروردگار پدران نخستین شماست. بل هم في شك يلعبون. بلکه آنها در شکند و بازی می کنند. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. پس ای پیامبر منتظر روزی باش که آسمان دودی آشکار پدید آورد. يغشى الناس هذا عذاب أليم. که تمام مردم را فرا می گیرد، این عذابی دردناک است. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. آنگاه کافران می گویند پروردگارا این عذاب را از ما برطرف کن، بیگمان ما ایمان می آوریم. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. چگونه و از کجا پند میپذیرند در حالی که پیامبر روشنگر برایشان آمد. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. سپس از او روی گرداندند و گفتند او آموزش یافته ای دیوانه است. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. بیگمان ما اندکی عذاب را برطرف می کنیم، ولی شما به کفر و اعمال زشت خود باز می گردید. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. روزی که به گرفتن سخت آنها را فرو گیریم، بیگمان ما انتقام گیرنده ایم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول کریم. و به راستی ما پیش از آنها قوم فرعون را آزمودیم و پیامبری بزرگوار به سویشان آمد. ان ادوا الی عباد الله اینی لکم رسول امین. و به آنها گفت که بندگان خدا را به من واگذارید، بیگمان من برای شما فرستاده امینی هستم.
وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبین. و نیز بر خدا برتری مجویید، بی تردید من برای شما دلیل روشنی آورده ام. و اینی عذت بربی و ربکم ان ترجمون. و همانا من به پروردگار خود و پروردگار شما پناه میبرم از اینکه مرا سنگسار کنید. و ان لم تؤمنوا لی فاعتزلون. اگر به من ایمان نمی آورید پس از من کناره بگیرید. فدعا ربه ان هؤلاء قوم مجرمون. آنگاه به درگاه پروردگارش دعا کرد که اینها گروهی مجرمند. فأسر بعبادی لیلا انکم متبعون. پس به او حکم داده شد بندگان مرا شبانه ببر، یقینا شما تعقیب می شوید. واترک البحر رهوا انهم جند مغرقون. و دریا را آرام واگذار، بیگمان آنها لشکری غرق شده خواهند بود. کم ترکوا من جنات وعیون. بسیار باغها و چشمه ها را بعد از غرق شدنشان رها کردند. و زروع و مقام کریم. نیز زراعتها و قصرهای نیکو و زیبا. و نعمت كانوا فیها فاکهین. و نعمتی که در آن شادمان بودند. كذلك وأورثناها قوما آخرین. این چنین بود و ما همه آنها را به مردمی دیگر واگذاشتیم. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرین. پس آسمان و زمین بر آنها نگریست و به آنها مهلت داده نشد. ولقد نجینا بنی اسرائیل من العذاب المهین. و مسلما بنی اسرائیل را از عذاب ذلتبار نجات دادیم. من فرعون انه كان عالیا من المسرفین. از فرعون که او سرکشی از اسراف کاران بود. ولقد اخترناهم على علم على العالمین. و به راستی ما آنها را با علم و آگاهی بر جهانیان برگزیدیم. و آتیناهم من الآیات ما فیه بلاء مبین. و از نشانه ها آنچه به آنها دادیم که آزمایش آشکاری در آن بود. این هؤلاء لیقولون. من اینها میگویند این هی الا موتتنا الاولی وما نحن بمنشرین. سرانجام جز همین مرگ نخستین ما نیست و ما هرگز برانگیخته نخواهیم شد. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقین. پس اگر راست میگویید
نیاکان ما را زنده کنید و بیاورید. اهم خیر ام قوم تبع والذین من قبلهم اهلکناهم انهم كانوا مجرمین. آیا آنها بهترند یا قوم تبع و کسانی که پیش از آنها بودند؟ ما آنها را هلاک نمودیم، بیگمان آنها مجرم بودند. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبین. و ما آسمان ها و زمین و آنچه را که در میان آن دو است به بازیچه نیافریده ایم. ما خلقناهما الا بالحق ولكن اکثرهم لا يعلمون. آن دو را جز به حق نیافریدیم ولیکن بیشتر آنها نمیدانند. این یوم الفصل میقاتهم اجمعین. بیگمان روز جدایی وعدگاه همه آنهاست. یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ینصرون. روزی که هیچ دوستی برای دوست خود سودمند نباشد و آنها از سوی کسی یاری نمی شوند. الا من رحم الله انه هو العزیز الرحیم. مگر کسی که خدا او را مورد رحمت قرار داده، یقینا او پیروزمند مهربان است. این شجرة الزقوم. بیگمان درخت زقوم طعام الاثیم. غذای گناهکاران است. کالمهل یغلی فی البطون. همانند مس گداخته در شکمها می جوشد. کغلی الحمیم. جوششی همچون آب جوشان. خذوه فاعتلوه الى سواء الجحیم. آنگاه به فرشتگان میگوییم او را بگیرید، پس به سختی او را میان دوزخ بکشید. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحمیم. سپس بر سرش از عذاب جوشان بریزید. ذق انك انت العزیز الکریم. و به او میگوییم بچش که تو به پندار خود پیروزمند بزرگواری. این هذا ما کنتم به تمترون. گمان این همان چیزی است که در آن شک داشتید. این المتقین فی مقام امین. یقینا پرهیزگاران در جایگاه امنی هستند. فی جنات و عیون. در میان باغها و کنار چشمه ها. یلبسون من سندس و استبرق متقابلین. لباسهایی از دیبای نازک و دیبای ضخیم می پوشند، روبروی هم می نشینند. كذلك وزوجناهم بحور عین. بدین سان است و حوریان گشاد چشم بهشتی را به همسری آنها در می آوریم. یدعون فیها بكل فاکهة آمنین. در آن بهشت با امن و آرامش خاطر هر میوه ای را که بخواهند می طلبند.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحیم. در آن بهشت مرگ را نمی چشند مگر همان مرگ نخستین که در دنیا چشیده اند و خداوند آنها را از عذاب دوزخ حفظ کند. فضلا من ربک ذلك هو الفوز العظیم. این بخششی است از سوی پروردگارت، این همان کامیابی بزرگ است. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. پس ای پیامبر ما آن را به زبان تو آسان کردیم تا که آنها پند گیرند. فارتقب إنهم مرتقبون. پس ای پیامبر منتظر وعده های الهی باش، بیگمان آنها نیز منتظرند. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم. ها میم. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. نازل شدن این کتاب از سوی خداوند پیروزمند حکیم است. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. یقینا در آسمان ها و زمین نشانه هایی برای مؤمنان است. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. و نیز در آفرینش شما و در آنچه از جنبندگان پراکنده می سازد نشانه هایی است برای گروهی که یقین دارند. اختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. و نیز در آمد و شد شب و روز و رزقی که خداوند از آسمان نازل کرده پس به وسیله آن زمین را بعد از مردنش زنده گرداند و نیز در وزش بادها نشانه هایی است برای گروهی که خرد می‌ورزند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. اینها آیات خداوند است که ما آنها را به حق بر تو می‌خوانیم، پس به کدام سخن بعد از سخن خدا و آیات او ایمان می‌آورند؟ ویل لكل افاک اثیم. وای بر هر دروغگوی گنهکار. يسمع آیات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. که آیات خدا را که بر او خوانده می شود می شنود، سپس متکبران اصرار بر کفر دارد، گویی که آن را نشنیده است، پس او را به عذابی دردناک بشارت ده. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ.
و هرگاه چیزی از آیات ما را فرا گیرد آن را به مسخره می گیرد. اینان برایشان عذاب خار کننده است. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظیم. از پشت سرشان جهنم است و آنچه را به دست آورده اند به حالشان سودمند نخواهد بود و نه آنچه به جای خدا برای خود دوست و معبود برگزیده اند آنها را نجات می‌دهد و برای آنها عذاب بزرگی است. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. این قرآن هدایت است و کسانی که به آیات پروردگارشان کافر شدند برایشان عذابی از سخت‌ترین عذاب‌های دردآور است. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. خداوند همان کسی است که دریا را برای شما مسخر کرد تا کشتی‌ها به فرمان او در آن روان باشند و نیز تا شما با سفر و تجارت از فضل او روزی بجویید و باشد که شما سپاس گذارید. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و آنچه را که در آسمان ها و آنچه را که در زمین است همگی از آن اوست که برای شما مسخر و رام کرد. بیگمان در این نشانه هایی است برای گروهی که اندیشه می کنند. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. ای پیامبر، به مؤمنان بگو از خطای کسانی که به ایام الله امید ندارند درگذرند تا خداوند هر گروهی را به سبب آنچه که انجام میدادند سزا دهد. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون. هر کس کار شایسته ای انجام دهد پس به سود خود اوست و کسی که مرتکب کار بدی شود پس به زیان خود اوست. آنگاه همه به سوی پروردگارتان بازگردانده می شوید. ولقد آتینا بنی اسرائیل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. و یقینا ما بنی اسرائیل را کتاب آسمانی و حکومت و نبوت بخشیدیم و از پاکیزه ها روزیشان دادیم و آنها را بر جهانیان برتری دادیم. و آتیناهم بینات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن
ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و آنها را در امر دین نشانه های روشنی عطا کردیم، پس آنها اختلاف نکردند مگر بعد از آن که برای آنان علم و دانش آمد. آن هم از روی تجاوز و ستم به یکدیگر بود. بیگمان پروردگار تو روز قیامت در آنچه اختلاف می کردند در میان آنها داوری می کند. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. سپس تو را ای پیامبر بر راه و شریعتی روشن از دین قرار دادیم، پس از آن پیروی کن و از هوا و هوس‌های کسانی که نمی‌دانند پیروی نکن. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. بیشک آنها هرگز نمی‌توانند تو را از خدا بی نیاز کنند و عذاب او را از تو دفع نمایند و مسلماً ستمکاران برخیشان یاور برخی دیگرند و خداوند یاور پرهیزگاران است. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم یوقنون. این قرآن برای مردم مایه بصیرت است و برای گروهی که یقین دارند هدایت و رحمت است. ام حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. آیا کسانی که مرتکب بدیها شدند گمان کردند که ما آنها را همچون کسانی قرار می دهیم که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند که زندگیشان و مرگشان یکسان باشد؟ چه بد داوری می کنند. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. و خداوند آسمان ها و زمین را به حق آفریده است و تا هر کس را در برابر آنچه که انجام داده است پاداش دهد و به آنها ستمی نخواهد شد. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله افلا تذکرون. آیا دیده ای کسی را که معبود خود را هوای نفسانی خیش قرار داد و خداوند از روی علم او را گمراه کرد و بر گوشش و دلش مهر نهاد و بر دیده اش پرده قرار داد؟ پس اگر خدا هدایتش نکند چه کسی بعد از خدا او را هدایت خواهد کرد؟ آیا پند نمیگیرید؟ وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم
إن هم إلا يظنون. و مشرکان گفتند چیزی جز این زندگانی دنیای ما در کار نیست، میمیریم و زنده میشویم و جز طبیعت و روزگار ما را هلاک نمی سازد و آنها به این امر هیچ علمی ندارند و آنها جز وهم و گمان نمی کنند. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها خوانده شود، حجتشان جز این نیست که گویند اگر راست گویید نیاکان ما را زنده کنید و بیاورید. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ای پیامبر بگو خداوند شما را زنده می کند، سپس شما را می میراند، باز شما را در روز قیامت که تردیدی در آن نیست جمع می کند، ولیکن بیشتر مردم نمی دانند. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست و روزی که قیامت برپا شود اهل باطل زیان خواهند کرد. و ترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. و در آن روز هر امتی را میبینی که به زانو در آمده، هر امتی به سوی نامه اعمالش خوانده می شود و به آنها گفته می شود امروز در برابر آنچه می کردید پاداش می یابید. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. کتاب ماست که به حق بر علیه شما سخن میگوید و گواهی میدهد، البته ما آنچه را که می کردید می نوشتیم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. پس اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند، پروردگارشان آنها را در رحمت خود داخل می کند، این همان کامیابی بزرگ است. و اما الذين كفروا افلم تكن آیاتی تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. و اما کسانی که کافر شدند به آنها گفته می شود آیا آیات من بر شما خوانده نمی شد؟ پس شما تکبر کردید و قومی مجرم بودید. و اذا قیل ان وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم
ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. و چون گفته می شود بیگمان وعده خداوند حق است و در آمدن قیامت هیچ شکی نیست، می گفتید ما نمیدانیم قیامت چیست، ما فقط گمانی داریم و ما درباره آن یقین کننده نیستیم.